سلام عرض می‌کنم خدمت دوستان عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه. به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. من میلاد سرافراز هستم، معامله‌گر بازارهای مالی فارکس CFD. امروز 9 فوریه 2026 هست و دوشنبه اولین روز هفته. ما طبق معمول میریم که بازار رو یه بررسی کوچیکی بکنیم. من قبلا تحلیل رو انجام دادم، بریم نقاط مهم رو بررسی بکنیم و بریم سر کارمون، ببینیم که امروز بازار چجوری میخواد حرکت بکنه و اینکه چطوری میتونیم که معاملاتمون رو انجام بدیم. با من همراه باشین. خب عرضم به خدمت شما که من عینکم رو بزنم. توی روزانه ببینیم که به جمعه یه حرکت بسیار قدرتمند و این رنجی که چند هفته‌ای بود توش گیر کرده بود رو کامل شکست و خیلی قدرتمند هم شکست و یه کندل خیلی بزرگ بسته شد. حالا امروز با یه گپی باز شد و سقف روز قبل رو شکست، اما دوباره برگشت پایین و اینکه باید ببینیم که برمیگرده به سقف این رنج یا نه. فعلا توی روزانه برای من همین کافی هستش که بدونم که بازار فعلا صعودی خیلی پرقدرت هست. توی 4 ساعته میبینی که این رنجر که من مشخص کرده بودم شکونده و حالا داره خیلی کم کم میاد پایین. اینجا FVG که هست میتونه که نقطه مهمی باشه و این گره‌ای که اینجا هست میتونه اولین نقطه‌ای باشه که میتونه حرکت رو به سمت بالا دوباره داشته باشه. حضورتون عرض شود که و احتمال هم داره که بخواد بیاد دوباره به سقف رنج عکس العمل نشون بده و بره بالا. کاملا بازار صعودی هست دیگه، ولی فعلا داره یه اصلاحی میکنه. حالا این اصلاحش معلوم نیست که تا کجا میخواد بیاد. امروز کلا توی یه کانال یه رنج نزولی باز شده و اینکه اول یه گپی تشکیل داده و این گپ اومده پر کرده و اصلا ازش رد شده دیگه. فعلا احترامی نذاشته به این مثلا FVG و حالا این اوردر بلاک که الان تازه رسیده بهش. ببینیم که چه عکس العملی میتونه نشون بده. این تایم 1 ساعت همون هست که من نقاط مهمش رو مشخص کردم و این سقف رنج که شکسته شده، این اوردر بلاک و این نقاطی هستش که توی 1 ساعت برای من مهم هست. توی تایم 15 دقیقه هم که میبینین حضورتون عرض شود که من یه آپدیتی بکنم، چون الان این کف رو شکونده. این سقف برای من خیلی مهمه و حالا این کفی که اینجا هست این کف رو شکونده، پس داره نشونه هایی میده که میخواد احتمالاً نزولش رو ادامه بده. خدمتتون عرض شود که خب خیلی صعود کرد دیگه. روز جمعه عجیب صعود کرد، اصلا هیچ اصلاح چشمگیری هم نداشت. فقط اینکه تسویه حساب هست دیگه. اینو میبینید نقاط تسویه حسابی هستش که هر کی خرید کرده بوده اینجاها تسویه حساب کرده و از معاملاتش اومده بیرون. این هم تایم 15 دقیقه مون. بریم تایم 5 دقیقه. بله من تایم 5 دقیقه که این سقف اصلی رو مشخص کردم که نقدینگی های این بالا هم هستش. این نقدینگی این کف ها هم اینجا بودش که کاملا پاکش کرد و اصلا زیرش کامل بست. این همون کف مهم هستش که برای این لگ بود که این لگ چون خودش یه POS تشکیل داده بود، این لگ مهمی میتونست باشه برامون. خب من معاملات هفته پیشم بررسی کردم توی ویدیویی که گذاشتم، حالا لینکش میذارم اینجا ببینید. و اینکه خب مهمه دیگه معاملاتمون رو بررسی بکنیم و معاملات هفته پیش رو ببینیم چند هستیم با خودمون، نقاط قوت نقاط ضعفمون رو بررسی بکنیم تا بتونیم که بهینه سازی بکنیم و استراتژیمون رو دیگه. خیلی خب فعلا من نقاط رو مشخص کردم. حدوداً بله 4 دقیقه دیگه بازار باز میشه تا ببینیم که امروز میخواد چجوری حرکت بکنه. فعلا داره
یعنی کف روز رو زده و یه نشونه های از نزول داره میده، ولی من احتمال میدم که با باز شدنش یه اصلاح کوچیک بکنه و بخواد بره بالا، چون خیلی قدرت صعود زیاده. شاید هم بخواد بیاد کلا این نقدینگی ها رو بگیره. اگه این کف رو خدمتون عرض شود که بشکونه و تثبیت بکنه، فکر میکنم دیگه تا پایین ترم بتونه بیاد. البته نقاط نقدینگی اینجا هست که میتونن مهم باشن اینا دیگه. مثلا این کندل های نزولی تو تایم بالا خودش یه اوردر بلاک و اوردر بلاک معتبری هم میتونه باشه که عکس العمل بهش داده و رفته بالا. حالا ببینیم که بازار میخواد چیکار بکنه. من استاپ میکنم این 1-2 دقیقه رو تا لحظه که بازار خواست باز بشه دوباره در خدمتتون هستم. خب بله، حدوداً 50 ثانیه دیگه بازار باز میشه. امروز خب خدمتتون عرض شود که اخباری هم نداشتیم. البته یه سری از اخبارها رو حضورتون عرض شود که توی سایت اینوستینگ بله، والر صحبت میخواد بکنه شب ساعت 8:30 به وقت بروکر هستین البته، و همینطور عضو فدرال رزرو دوباره میخواد صحبت بکنه. اخبار خاصی نداریم امروز. ببینیم که بازار بله و بازار باز شد. ببینیم که میخواد چه حرکتی بکنه. ما صبر میکنیم فعلا. نوسان داره تا ببینیم که میخواد چه حرکتی بکنه. یا نزول میخواد بکنه یا صعود. اینجا نقطه مهمیه. من وارد یک معامله خرید میشم و ست میکنم معامله‌ام رو. ببینیم که آیا، البته اینو بذارم فعلا بالاتر تا اون 1 دقیقه. من البته این حالا باید دید که معامله میخواد استاپ بخوره یا میخواد که ادامه بده به سمت بالا و خیلی نوسان بالاه و بله استاپ ما خورد. اولین معامله روز دوشنبه. خب صبر میکنیم فعلا تا ببینیم که مثل پنجشنبه اون هفته نشه که هی توی یه نقطه بالا پایین میکنه. فعلا تکلیفش مشخص نیست بازار. احتمال صعود میدم بهش، ولی فعلا بکنم هنوز به اون جایی که باید میرسیده نرسیده که اینجوری نمیره هنوز بالا. احتمالا یه نقدینگی هم میخواد دوباره برداره. خب اینجا نقطه مهمیه دیگه. احتمالا داره که اصلا کلا بخواد بریزه. امروز اخبار هم نداشتیم. صبوری میکنیم ببینیم که این کندل چجوری بسته میشه و میخواد چیکار بکنه امروز. فعلا توی نقطه ریز موندن. خریدار فروشنده جنگیه الان اینجا فعلا باید دست نگه داشت. من حالا یه بار شانس هم امتحان کردم دیگه. تایم 15 دقیقه هم فعلا حرکت خاصی نکرده. به این نقطه یه عکس العمل نشون داده و فعلا حرکت خاصی نشد. تقریبا رسید به سطحی که مد نظر ما هست. ببینیم که این
این سطح چیکار میکنه. من اینجا وارد یک معامله خرید میشم. بازار تمایل به نزول داره، ولی خب اینجا نقطه مهمی بود دیگه. ببینیم که فعلا تو تیپی 1 ماه من میخوام که خدمتون عرض شود که ریسک فری بکنم به خاطر نوسان بالا تا فرصتم نسوزه، که اگه خواست دوباره توی منطقه بیاد پایین من یه فرصتی داشته باشم دوباره بتونم معامله بگیرم. ریسکش بالاه دیگه، چون اول باز شدن بازارم هست و این نوسانه میتونه که اذیت کننده باشه. هنوز تکلیفش روشن نیست. ما حالا ریسکمون رو انجام دادیم، فرصت معامله کردن رو از خودم نگیرم مثل پنجشنبه. میبینید چون هنوز تکلیفش روشن نیست و هنوز نمیدونه که میخواد چیکار بکنه. احتمال داره که هی بخواد بیاد استاپا رو جمع بکنه. برای همین من خدمتتون عرض شود که ریسک فری کردم که حالا تا لب ریسک فری ما اومد و رفت بالا. خدا رو شکر. ببینیم سرانجام این معامله به کجا میرسه. فکر میکنم که بخواد بیاد بزنه ریسک فری رو. بله، ریسک فری ما خورد. این سقف میتونه سقف مهمی باشه. فعلا 2 معامله، یه دونه استاپ، یه دونه ریسک فری. تو ببینیم که معامله بعدیمون چجوری میشه. فعلا تو همون نقطه داره بالا پایین میکنه. خیلی هم خریدار هم فروشنده تو بازار هست تا ببینیم کدومشون غالب میشه به اون یکی دیگه. الان که یه تمایلی داره به نزول. بله، دوباره رسید به اون سطح مهم. ببینیم که چه عکس العملی میخواد نشون بده. ببینیم زیرش تثبیت میده. کندل نزولی محکمی بست. بله، کندل 15 دقیقه هم خیلی قدرتمند نزولی بسته شد. خیلی حساسه. من یه معامله سل میگیرم. دوباره پرسرعت اومد بالا. میتونه که بیاد دوباره استاپ ما رو بزنه. خیلی سریع اومد بالا. حالا 1 دقیقه همون پر شد. ما همین تیپی 2 میذاریم تا ببینیم که اصلا میرسه یا نه. این نقطه مهمیه. نقطه تصفیه حساب هست. باید دید که چه عکس العملی بهش نشون میده. احتمال داره که به اینجا برسه من بخوام ریسک فری بکنم دوباره، چون نوسان بالا نقطه حساسیه. اگر برسه اصلا بهش، که اصلا ممکنم هست از همینجا بخواد بره بالا. 1 دقیقه دیگه این کندل 5 دقیقه بسته میشه. امیدوارم که دلخواه بسته بشه چون اینجا نقطه حساسیه، ریسک. ولی خب دیگه طبق پلنمون باید وارد معامله میشدیم دیگه. جایی بودش که نقطه مهمی بود. بازار هم نشونه داد به ما. 10 ثانیه دیگه
این کندل بسته میشه تا ببینیم که چه بلایی سر این معامله میخواد بیاد. گفتم اینجا نقطه حساسیه، نقدینگی داره. من بازم ریسک فری میکنم. به خاطر اینکه اینجا خیلی حساسه، هم FVG داره هم نقدینگی داره، میتونه خیلی سریع برگرده به بالا و برای همین من ریسک نکردم و ریسک فری کردم. حالا که فرصت سوزی نشه، بازم میگم که من بتونم که اگر که بخواد برگرده بالا استاپ نخورم، بتونم معامله دیگه‌ای بگیرم و امروز رو بتونیم با سود به پایان برسونیم. اگه بتونه زیر این کفا اینجا تثبیت بده، حضورتون عرض شود که احتمال این هست که دیگه بخواد دوباره بیاد تا پایین تر. باید دید که چیکار میخواد بکنه. حالا تمایل به نزول که داره خیلی، ولی خب میتونه، چون روند اصلی بازار سعودیه، میتونه تو هر نقطه‌ای یهو سرعتی بره بالا دیگه. اصلا برای همین خیلی ریسکیه معاملات سل. ولی خب ببینیم که چیکار میخواد بکنه. تو هر کدوم از این نقاط میتونه پرسرعت یهو بکنه بره بالا، چون روند اصلی سعودی هست. با اون سعودی هم که روز جمعه انجام داد. ببینین هر لحظه البته میتونم اینم یه پول بکی باشه مثلا به این کف، ولی خب خطرناکه دیگه، ریسکه. احتمالا میخواد بیاد که دوباره ریسک فری ما رو بزنه. ببینیم این 20 ثانیه پایانی رو چجوری میخواد عمل بکنه. بله خیلی پرسرعت نکنی. نقدینگی این زیر زد، الان دوباره داره میاد بالا احتمالاً. بله اینم ریسک فری بعدی ما. خب ببینیم که معامله بعدی به چه صورتی پیش میره. به این FVG عکس العمل نشون داد. ببینیم امروز میتونیم شکار کنیم. 1 ساعت هم به این FVGش میتونه صعود کنه، میتونه صعود بکنه. من وارد یک معامله خرید میشم، چون به نقطه حساسی هم توی 1 ساعته هم تو 15 دقیقه رسیده بود. نقدینگی ها رو برداشته بود، تو 5 دقیقه هم اینجا به این نقدینگی ها رو برداشته. من احساس میکنم که یه صعودی بخواد بکنه. البته اصلا مشخص نمیکنه، یه همین میاد پایین بعد میره بالا دوباره. دیگه بازار دیگه تصمیم میگیره. ببینیم زورش میرسه این نقطه رو رد بکنه. این نقطه خیلی مهمی بودش. 16:56 13. بله 1 دقیقه همون که پر شده. ما تیپی دومون هم میزون میکنیم. امیدوارم که صعودش رو شروع بکنه. اینجا رو اگه بتونه رد بکنه خوبه. فعلا گیر کرده اینجا. یه ذره اینجا نقطه حساسیه. این معامله دیگه معامله آخر من هست. اگر که سود بشه که سودمون رو گرفتیم، اگر که ضرر بشه دیگه امروز رو با ضرر تموم میکنیم. حالا امیدوارم که همراهی بکنه با ما. فکر میکنم که باید دیگه استارتشو بزنه دیگه بره بالا. صبوری حرف اول میزنه تو این جور مواقع
و اینکه ببینیم که بازار جواب ما رو چجوری میده. اینجا نقطه حساسی بود، اینجا FVG داشتیم که قشنگ اومد به FVG عکس العمل نشون داد، خیلی پرسرعت رفت بالا. اینجا الان یه FVG داریم، همینطور توی 1 ساعته نکنید هم FVG بوده، همین گرهی که اینجا بوده خیلی گره مهمی هست. ببینم این کندل چجوری بسته میشه. نسبت به این تصمیم میگیرم که بخوام ریسک فری بکنم یا نه. میگم چون نوسان بالاه، کلا معاملات ریسکیه، احتمال این هستش که بخوام دوباره ریسک فری بکنم، ولی بستگی داره که چجوری این کندل بسته بشه. اینجا حالت ریجکشن بلاکی تشکیل داده. خب میبینیم که الان FVG 15 دقیقه رو پر کرد و خیلی شیکم مثلا ردش کرد. خب احتمال این هستش که بخواد تارگت ما رو ببینه. ببینیم این کندله رو تا کجاش اصلاح میکنه. اصولا باید تا همین جاها اصلاح بکنه و بره بالا. اگه زیر 50% اصلاحش مثلا بیاد دیگه خطرناک میشه، دوباره دیگه نیاد بهتره دیگه، از همین جاها بکنه بره بالا. این اگر با همین سرعت این کندلم بیاد بالا تا اینجا، این الگوی وی تشکیل میشه دیگه. خب فعلا که تیپی 1 رو رد کرده، خدا رو شکر. من دارم ثبت میکنم کاری که انجام دادم و معاملات و نقاط ورود و ژورنالمو دارم مینویسم. خب این کندل، خب ببینید اینجا یه FVG تشکیل شد. اینترنت منم قطع شد. من ریسک فری میکنم چون ریسک فری میفته زیر این FVG. اگه بخواد بیاد این FVG رو رد بکنه احتمال داره دوباره نزول بکنه. تا ببینیم که به این FVG چه عکس العملی نشون میده. میذاریم من مشخصش هم بکنم. چقدر سخت این بخوای صاف نگرش داری تو این متا تریدر. رنگش هم عوض کنم. این FVG اگر بخواد این رو ردش بکنه دیگه خطرناک میشه دیگه، احتمال داره دوباره بخواد بیاد پایین. ولی نگاه کنید الان اومد اینجا یه نوکی بهش زد و داره صعود میکنه. اگر بخواد صعود کنه دیگه نباید این FVG رو بشکنه به سمت پایین، دیگه فیل میشه دیگه. اصلا بخواد کلا شاید اینجا بخواد رنج بزنه. برای همین من ریسک فری کردم، چون ریسک فری من قشنگ میفته زیر این FVG تا ببینیم که میخواد چیکار بکنه. اینجوری خیالمون هم راحت تره، چون خیلی داره طول میکشه و وقتی طول میکشه دیگه خیلی لوس میشه دیگه، معلوم نمیکنه میخواد چیکار کنه. شاید بخواد اصلا رنج بزنه اینجا. تکلیفش مشخص نیست با خودش. میبینید وقتی معتبر باشه یه دونه ستاپ چه قشنگ بهش احترام میذاره. اگر حالا این کندل بتونه این کندل قبلشو بشکونه، که البته فکر نمی کنم دیگه تو این تایم بتونه، مگه اینکه دیگه بخواد سرعتی بره بالا. اگر بتونه بشکونه یا اصلا همین سبز بسته بشه خیلی خوبه. اگر این کندل شکسته بشه دیگه احتمال اینکه بخواد صعود بکنم هستش. ولی چه احترام خوبی گذاشت به اون FVG. بله چقدر قشنگ شکوند. امیدوارم که حالا به TP ما برسه تا ما
دیگه خیلی ویدیو هم طولانی شد، حدودا 1 ساعت الان ما داریم ویدیو میگیریم. حالا من میرم سرعتشو میبرم بالا به جاهایی که صحبت نمی کنم که ویدیو کوتاه بشه. خب نزدیک به TP ما یه مقدار دیگه همت بکنه، ما میتونیم که امروز رو با سود به پایان برسونیم. الان الگوی وی داره تشکیل میشه کاملا. دیگه یه موقع بازار مثل روز جمعه در عرض فکر کنم 2-3 دقیقه کلاً معاملات ما رو جمع کرد. یه دونه معامله گرفتیم، سودمون رو گرفتیم، اومدیم بیرون. یه روزم بالاخره مثل پنجشنبه میشه که خودم نمیتونم خودم رو کنترل کنم و اونجوری رگباری معامله میگیرم و اون داستان پیش میاد. یه روزم مثل امروز که خیلی حالا داره با طمأنینه و با سرعت پایین معاملات ما رو حالا به ثمر میرسونه. خب این کندل خیلی خوبیه. من فکر میکنم که دیگه TP ما رو بده بهمون. البته هنوز 1 دقیقه و 20 ثانیه مونده تا بسته بشه. ببینیم که آیا میبینه TP 2. 53 ثانیه دیگه این کندل بسته میشه. ببینیم تو همین 53 ثانیه میده بهمون یا نه میره برای کندل بعدی. فکر کنم دقیقاً 1 ساعت بشه دیگه. الان 58 دقیقه است که داریم ویدیو میگیریم. شاید هم که بیشتر اگه این پایین نزنه. نقدینگی های این بالا رو باید ور داره دیگه. یه FVG کوچولو هم اینجا داره، احتمال داره بخواد برسه به اون. این یه کوچولو مسیر رو بره بالا دیگه کار ما تموم شده. میریم برای تاچ شدن. بله اینم از معاملات امروزمون که خب خیلی حساب شده تر انجام دادیم و خوشبختانه امروز رو با سود به پایان میرسونیم. اولین روز هفته خیلی پرچالش بود و خیلی طولانی. خیلی ممنون که با من همراه بودین. دیدین که معاملات امروز خیلی پرچالش بود و یه مقدار چون ریسک داشت من 2 تا معامله‌ام ریسک فری شد و سعی کردم که مدیریتش بکنم که بتونم فرصتم رو از دست ندم، فرصت سوزی نشه. مثلا اگه معامله اول که حالا استاپ خورد، معامله دوم اگر استاپ میخورد و ریسک فری نمی‌کردم، هم از لحاظ ذهنی و روانی دچار چالش می‌شدم، همین که اون 3 تا معامله‌ام کم میشد دیگه. هی میترسیدم که نکنه معامله بعدی هم ضرر بشه و اینا، نمیتونستم خوب تصمیم بگیرم. همین ریسک فری کردن باعث شد که چون نوسان بازار بالا بود، ریسک فری که کردم دیگه گفتم حالا نهایت هم ریسک فری بشه دوباره منتظر فرصت بعدی میشم که خوشبختانه توی موقعیت مناسب تونستیم که وارد معامله بشیم و سود خودمون رو بگیریم. خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که هر موقع من محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا لایو ترید دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.